آیا الکل عامل تباهی است؟ اگر همین عامل تنها راه برای بیدار کردن یک انسان مرده باشه چی؟ آیا این 0.05% الکل مارتین رو نجات داد یا فقط به او کمک کرد تا سقوطش رو با چشمانی بازتر ببینه؟ در رول امروز به عمق چشمان مدز میکلسن خیره میشیم تا رول مارتین رو تحلیل کنیم. مردی که برای بازگشت به زندگی ابتدا به سراغ جذابترین مسیر برای تباهی رفت. من پویا، خوش اومدید به شماره 7 از پادکست رول. اینجا رول ها فقط بازی نه بلکه زندگی میشن. با ما همراه باشید تا وارد دنیای مارتین بشیم، مردی که بیش از آن که در زندگی شکست خورده باشه از زیستن خسته شده بود. زمانی که مارتین رو میبینیم او نه عصبانی است نه در حال داد و فریاد. او معلم تاریخ بیروح با اجرایی خسته کننده است. مارتین قربانی یک بحران میانسالی خاموشه. حسای خوب زندگی رو گم کرده و توانایی بروز هر احساسی رو از دست داده. زندگی مارتین مثل لباسی شده که اونقدر تنگه که درونش دیگه نمیتونه نفس بکشه. به عنوان معلم در گذشته‌ای خشک و بیروح گیر افتاده و نارضایتی دانش آموزان اعتماد به نفس او را از بین برده. رابطش با همسرش آنیکا به یک روال اداری سرد تبدیل شده. عشق پشت دیواری ضخیم از سکوت پنهان شده. مارتین جسمش در خونه حاضره اما روحش غایب. لحظه کلیدی شروع سکانسی است که مارتین سعی میکنه لرزش دستش رو پنهان کنه. این فقط یک لرزش فیزیکی نیست، لرزش روح اوست. او درک میکنه که دیگه کنترلی بر بدن، ذهن و زندگیش نداره. مارتین در حال تبدیل شدن به یک روح سرگردان و بی‌تفاوته. در مهمانی تولد 50 سالگی مارتین با تئوری فین اسکودرود روبرو میشه. اینکه ما با 0.05% کمبود الکل در خون متولد شدیم. او این ایده رو به عنوان یک پروژه علمی و راهی برای بازپسگیری رول اصلی خود میپذیره. الکل برای مارتین یک ماده نیست، یک کلید روشن و خاموشه. کلیدی که امید داره موتور خاموش زندگیش رو دوباره به کار بندازه. حالا باید ببینیم که آیا این توجیه علمی واقعا مارتین رو به رول ایدئال زندگیش برمیگردونه
و چطور این بازگشت موقت زمینه رو برای فروپاشی دراماتیکتر او فراهم میکنه. مارتین و همکارانش پروژه رو شروع میکنند، نه برای مستی بلکه برای دستیابی به حالت طبیعی. نتیجه اولیه خیره کننده است. به محض رسیدن به اون 500% جادویی، انگار یک دکمه ریستارت در ذهن مارتین فشرده میشه. او دوباره به یک معلم الهام بخش تبدیل میشه. تدریسش دیگه یک گزارش خشک نیست، بلکه یک اجرای پرشوره. عزت نفسش بالا میره، میخنده، شوخی میکنه و جسارت پیدا میکنه تا برای ترمیم رابطه به سراغ همسرش بره. اینجاست که ما با یک پرسش دشوار مواجه میشیم. اگر یک عامل تباهی میتونه شما رو به بهترین نسخه خودتون تبدیل کنه، پس آیا واقعا تباهی است؟ بحران از جایی شروع میشه که اونا تصمیم میگیرن فراتر برن. غرور و اعتماد به نفس کاذب ناشی از الکل باعث میشه فکر کنن میتونن رول زندگی رو بدون محدودیت بازی کنن. وقتی سطح الکل رو بالاتر میبرند، دیگه یک کلید روشن و خاموش نیست، بلکه یک زندانه. مارتین دیگه شاد نیست، بلکه یک تخریبگره. این نماد پایان رول معلم الهام بخش و شروع فرد شکست خورده است. سقوط به اوج فاجعه میرسه. همسرش آنیکا او رو ترک میکنه. مارتین نه به دلیل مستی بلکه به دلیل فقدان کنترل و بی‌مسئولیتیش همه چیز رو از دست میده. این رول اون رو به جایی برگردوند که دقیقاً از اون فرار میکرد. یک انسان تنها و غایب. در این لحظه ما با یک مارتین فروپاشیده روبرو میشیم. این سقوط ما رو به سمت مهمترین بخش تحلیل رول میبره. اجرای جادویی مدز میکلسن. مارتین فروپاشید، اما این فروپاشی نقطه اوج نمایش یک بازیگر بود. مدز میکلسن، متولد کوپنهاگ دانمارک، کارش رو نه با بازیگری بلکه با رقص و باله آغاز کرد. این پیش زمینه رقص در بازی او به عنوان مارتین به خصوص در صحنه پایانی کاملا مشهوده. میکلسن در این فیلم در واقع 3 رول متفاوت رو در قالب یک شخصیت بازی کرد و این شاهکار اوست. مارتین قبل از الکل کاملا بی‌حس، با نگاهی خیره و خالی
و زبان بدنی که دائما در حال عذرخواهی است. مارتین با 0.05% الکل کاملا احیا شده، لرزش دستش از بین رفته و چشمانش برق میزنه. او انرژی و شوخ طبعی از دست رفته رو با لحنی شیطنت آمیز نشون میده. مارتین پس از سقوط کاملا ویران شده، نه مستی شاد نه بی‌حسی اولیه، بلکه مستی غمگین. میکلسن درد روحی رو از طریق خستگی جسمی عمیق و درماندگی در چشمانش منتقل میکنه. Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean, filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. اما تمام تحلیل روانشناختی و ظرافت بازی میکلسن در صحنه پایانی و رقص او خلاصه میشه. این صحنه فقط یک شادی لحظه‌ای نیست، بلکه فریاد رهایی رول مارتینه. او یک رقاص حرفه‌ای است و میدونه چطور از بدن خود برای داستانگویی استفاده کنه. این رقص یادآور گذشته پرشور او و بازگشت به مارتین قبل از بحرانه. سوال بزرگی که رول مارتین در ذهن مخاطب میکاره اینه: آیا فیلم به ما امید میده یا هشدار؟ فیلم مست نه یک فیلم ضد الکلی و نه یک فیلم در ستایش از اونه. این رول در نهایت یک آینه است، آینه‌ای که نشون میده چقدر از ما برای بودن به یک عامل بیرونی متکی هستیم. مارتین در پایان با اون شیرجه نمادین در آب از تمام چیزهایی که او رو محدود میکرد رها میشه. رول مارتین به ما ثابت کرد که زندگی به همون اندازه که تلخه میتونه زیبا و رها باشه، اما این رهایی به چه قیمتی به دست میاد؟ رول مارتین یک شاهکار درام که تا مدت‌ها پس از تماشا شما رو به فکر فرو میبره. ممنون که با ما همراه بودید در شماره 7 از رول. اگه خوشتون اومد ما رو در یوتیوب، اینستاگرام و پادگیرهای معتبر دنبال کنید. اینجا رول تو شروع میشه.